خب عرض ادب مجدد، امیر هنرمند هستم، در خدمتتون هستیم. امروز قراره در مورد کاستوم فرام اگزمپل صحبت کنیم، ببینیم چجوری میتونیم یک ستون ایجاد بکنیم با کاستوم فرام اگزمپل، سریعتر به جوابمون برسیم و ببینیم این آیتم چجوری میتونه به ما کمک بکنه برای اینکه بخوایم یه ستون ایجاد بکنیم. مثالی که من میزنم روی ستون تاریخ هستش، قراره به هفته، ماه و روز در ماه، روز در سال و هر آیتمی که شما استفاده کنید. خیلی بستگی داره به اینکه ستونتون تایپش چی باشه. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. بریم ببینیم از این گزینه چجوری میتونیم استفاده کنیم.